حواستون باشه رو پرات خیلی جوابه، رو سانیا تیبا کوی عالیه. کولر میگیری آمپر آبت میره بالا، حقته، چون پیج داداشت فالا نداری. کولر ماشینتو میزنی آمپر آبت میره بالا. کولر رو میگیری تو شب چراغات روشن آمپر آبت میره بالا. هر جایی رفتی گفتن اتصال بدنه بذار، اتصال بدنه رو از بدنه وصل کردی به بدنه، اتصال بدنه رو از بدنه وصل کردی به موتور. حالا یکی دیگه از همکارای عزیزمون اومده میگه از بدنه وصل کن به بدنه. اینا جوابه ولی درست نیست. بهترین کارش اینه اگر این کارا رو کردی جواب نگرفتی، تو که یه خرج کردی به قول خودت، همینم برو بگیر، هیچ ضرری نداره. خب یک متر کابل 5 یا سیم 5 میخری، از برق دینام ماشینت اصل میکنی به مثبت باتری ماشینت، این ایراد کاملا برطرف میشه. ایراد به شدت جواب این کار، چون آمپر نمیکشه، فیوز وسطت ذوب نمیکنه. موقع کولر گرفتن اون فیوز وسط شاهراه برق اصلی منطقه است. حالا آمپر آب ماشین باید کجا باشه؟ این 4 تا اگه بشه 5 تا تو ترافیک هیچ ایرادی نداره، مهم نیست. الکی دست نزنید، الکی هزینه نکنید. این پست لایک کن، شیر کن، جزو خانواده 67 گای ما هم باشو. دوست داریم.